آقا این تو خیلی ترکاتیز شد، تو اینترنت هم وایرال شد و یه سه تیکه هم مینداختن. این بازی تو نیست، راست میگه بازی تو نیست. چرا؟ بخاطر اینکه تو قانونشو تعیین نمی‌کنی، تو هیچ وقت برنده این بازی نمیشی و تو حکم اون یه سربازی داری که فقط اون وسط کشته میشی در نهایت، برای اینکه حالا یه سری دیگه آدما به هدفشون برسن. چقدر قشنگ بچه‌ها این بازی چه، خود طرفی که داره آرایش میکنه بازیگره، در واقع یه عالمه مدل موهای مختلف، یه عالمه گریمای مختلف اونجا بود که داشت حالا اونا رو خودش مثلا پیاده میکنه، اصله اونجا نشسته و داره به اون میگه تو بازی. های گایز، من لنا هستم و خیلی خوش اومدین به ریاکشن به ترک سوم آلبوم روتیل به اسم سرباز که من بی صبرانه منتظرم ببینم چون کاور روش خیلی باحاله. بریم و بیایم تا ویدیو امروزمون رو شروع کنیم. ممنونتون میشم اگر تا حالا کانال منو سابسکرایب نکردید، حتما حتما کانالم رو سابسکرایب کنید، برام کامنت انگلیسی بذارید که سابسکرایبتون نریزه و نظرتون رو حتما حتما تا اینجا چه در مورد آلبوم کوتک و چه در مورد ریاکشن هایی که من داشتم تو این دو تا ترک قبلی حتما برام بنویسید، چون برام نظرتتون خیلی مهمه. اگر چیزایی هستش که فکر میکنید شما متوجه شدید که من متوجه نشدم و جا افتاده، برام بنویسید، چون ما اینجا هستیم برای اینکه این آلبوم رو و همه ترکاش رو دونه دونه بررسی کنیم، ذهنمون میرسه به همدیگه بگیم و به رشد فکری همدیگه کمک بکنیم. تامنیلش خیلی تامنیل باحالیه که پوتک آرایش زنونه کرده و چشش رو اینجوری گرفته، شبیه ایلومیناتیه یکم به نظر من، نشانش یه چیز دیگه است، ولی یه مدلیه قیافش که آدم از همین الان از روی تامنیل دوست داره که 100% اینو زود پلی کنه و ببینه. خب بی صبرانه منتظرم و ریاکشن امروزمون رو شروع میکنیم. لینک ویدیو رو توی دیسکریپشن براتون میذارم دیگه، قطعا تا حالا بعد این ترک رو شما گوش کرده باشید اگر پوتکر باشید، اگر هم که گوش نکردین حتما حتما موزیک ها و موزیک ویدیو ها رو از کانال خود پوتک عزیز گوش کنید و تماشا کنید. خب شروع میکنم. اتاق گیریم نابود ایران من، ادر و دیوارشم میباره قهر، اونایی که موندن دیوانه ان، با شادی و خوشی یا بیگانه ان، آرومت میکنه سیگار کم چون زندگی شده از سیمانه ان. میگه اونایی که توی ایرانن زندگیشون خیلی مشکله، هر کی تو ایران مونده دیوونه است. خب شاید خیلی ها نمیتونن که خارج بشن، یا شاید کشورشون رو دوست داشته باشن و ناچارن خیلی ها که یه سری چیزا رو تحمل بکنن. و چقدر اینجاشو باحال گفت، چیه بار دیگه بگه، چقدر تون خون. نابود ایران من، ادر و دیوارشم میباره قهر، اونایی که موندن دیوانه ان، با شادی و خوشی یا بیگانه ان، آرومت میکنه سیگار کم چون زندگی شده از سیمانه ان. از سیمانه ان؟ فکر کنم منظورش اینه که زندگی دیگه دیوار سیمان غیر قابل نفوذ دیگه، معمولا یعنی که از بدی پر شده، حالا اصطلاحی که به کار بردش هم حال بود. و اینکه راست میگه، مملکت ما خیلی وقتا بیشتر از اینی که به شادی بها داده بشه توش، به غم و غصه و عزاداری و اینجور چیز از سر تا پاش داره غم میشه قشنگ. ان با شادی و خوشی یا بیگانه ان، آرومت میکنه سیگار کم چون زندگی شده از سیمان ان، نه پیشر نه آتیش بیاره تم، نه عاشقتم نه که بیمارتم، همشون یه گوهن کثیف در این نژاد، خونی بگیر تا مردی علی نژاد، فکر متفاوت. میگه که نه اونا اصلا بیمار تو نیستن و کلا میگه که تو فاز این چیزای نباش، من هیچ چیزی حسی ندارم، در واقع فقط حالا داره حرفا رو بیان میکنه. و اینکه گفتش که هیچ کسی به فکر تو نیست، نه حتی اون خمینی، نه حتی اون علی نژاد. مسیح علی نژاد هم که این داره میگه اینا دو تا فرقه مختلفن که هر کدومشون به فکر سود خودشونن و این وسط شما هیچ اهمیتی ندارید. تم نکه بیمارتم، همشون یه گوهن کثیف در این نژاد، خونی بگیر تا مردی علی نژاد، فکر متفاوت، هدف ها یکسان، بی خیال مردم و مپس اسلام، همیشه درست بوده اکثر حسام، امروز وارد شدم از بستر اسرار، چون طرف دارم حسن نسخ صدا، من اونی هم که سنگ زد وسط ادام، خارج از خود میده. میگه حالا اومدم از در اینجوری بیام جلو، با اینکه حتی اون کسی هم که مخالف من بود به سر من سنگ زد، سنگ زد به صحت یه همچین چیزی گفت. و اینکه داره از اصرار، ببین احساس میکنم تو این ترکم داره شروع میکنه به اعتقادات آدما
ضربه میزنه و داره اصرار میکنه رو تغییر اعتقادات. شدم از بسر اصرار تو طرف دارم اصلا نسخ صدا من میگم که سنگ زد وسط ادامه خارج از خود میدن نوید ها که میمیرن امسال نوید ها مردم شدن ابزار باعث پیش رفته این پلید ها دختره داده به دبیر هاش نمیشه. اول اینکه مردم شدن ابزار باعث پیش رفته این پلید ها. واو. دوم اینکه چیزه راست میگه، همون مردمن که با تفکراتشون، با تفکرات بها دادن به اینجور آدم ها باعث میشن که اینا برن جلو و به هدفشون برسن. در واقع هدف اونا یکیه، فقط روششون با هم دیگه فرق داره. و اینجا رو خیلی بد گفت که گفت دختره با دبیراش ارتباط برقرار کرد. ها که میمیرن امسال نوید ها، مردم شدن ابزار باعث پیش رفته این پلید ها، دختره داده به دبیرهاش نمیشدیم اینقدر ذلیل. کاش هر کی که با ما پرید داشت یا سودی توش بود و دلیل داشت، درد داره دقیق همین جاش، دای الا با ما هم کریم باشه، شفا بخش بود زرید کاش الا با ما ذهن نشیم پاش. میدونی قشنگ میگه، میگه که این زریح و اینا همشون ای کاش یه نتیجه داشتن دعاهای ما، اینا همه خرافات نشین پاش. قشنگ گفت الله با ما هم کریم باشه، شفا بخش بود زرید کاش اینا ساخت ذهن نشین پاش. میدونی چیه بهترین راش، جادوی سیاه صد علی داشت رنگا، جادوی سیاه فلان علی. بچه ها من یه ویدیو دیدم که میگفتن که یه سری آدما توی حالا ایران از این حالا خرافاتشو نمیخوام بهش بپردازم، میخوام این بیتو که من یاد چی انداخ براتون باز بکنم. یه ویدیوی دیدم که یه دو خانومی گرفته بود از درختای یه پارکی که روش پر از دعا بود، بعد دخترم گفتش که اینو هیچ کس عادی نمیتونه بنویسه و قطعا از طرف خود شهرداری بوده، به خاطر اینکه هر کسی بیاد رو این همه درخت این چیزا رو بنویسه و فلان و اینا میان میگیرنش قطعا. پس یه نفری بوده که دیدم نشده، از شب تا صبح حالا توی تایمی که اصلا چیزی نبوده اومده و این کارو کرده. و فکر میکنم که یه سری از این خرافات برمیگرده به همین جادوی سیاهی که میگن مثلا نوشته میشه برای اینکه یه سری آدما تفکرشون تغییر پیدا بکنه. این منو یاد اون ویدئو انداخت که تو بی بی سی پخش شد، یادم نمیاد، یه جایی تو اینستاگرام دیده بودم. ساخت ذهن نشیم پاش، میدونی چیه بهترین راش، جادوی سیاه صد علی داشت رنگای اصلی، جلو سیاهی فاصله محکمی داشت. خوشبوی سرباز و داری تش بیرونی پیر و خسته، آخر بازی با شاه و وزیر و چند تا فیل و اسبه، از اون سربازا که فقط واسه اسب زین و بسته، تنها راه نجات اینه کنی از ذهن دین و حذفش. باز چه نشو چون این بازی تو، بازی چه نشو، بازی چه بخش، بازی چه نشو، حسین بازی چه نشو. فدایی گفته آقا این تو خیلی ترکاچیز شد، تو اینترنت هم وایرال شد و یه سه تیکه هم مینداختن. این بازی تو نیست، راست میگه، بازی تو نیست. چرا؟ بخاطر اینکه تو قانونش رو تعیین نمی‌کنی، تو هیچ وقت برنده این بازی نمیشی و تو حکم اون یه سربازی داری که فقط اون وسط کشته میشی در نهایت، برای اینکه حالا یه سری دیگه آدما به هدفشون برسن. چقدر قشنگ راه نجات اینه کنی از ذهن دین و حذفش. بازی چه نشو چون این بازی تونی، بازی چه نشو، بازی چه بخشی سرباز توی، بازی چه نشو قانون و قانون تونی، بازی چه نشو، بازی چه نشو. بچه ها، بچه ها، این بازیچه خود طرفی که داره آرایش میکنه بازیگره. در واقع یه عالمه مدل موهای مختلف، یه عالمه گریمای مختلف اونجا بود که داشت حالا اونا رو خودش مثلا پیاده میکنه. اصله اونجا نشسته و داره به اون میگه تو بازیچه نشو، یعنی اینقدر رنگتو عوض نکن، اینقدر چیز نکن به خاطر اینکه بازی خودتو داشته باشی، برای دیگران در واقع بازی کنی. بازیچه نشو، بازیچه نشو، تو یه چش خونی به چش زنت بنگری بچروی، تو این بازی حکم کش پولی، اینو میفهمی خودتو بتکونی. مثل کش پولی تو این بازی، قشنگ گفت بچه ها. کش پول دو تا چیز به نظر من داره، اول اینکه تو برای اونو کش پولی، یعنی پولاشونو نگه میداری، اگه تو پاره بشی پول اونم پاره میشه، از دستشون میره، پس همیشه تو رو اونجوری حالت کش نگه میدارن که تو براشون پول ساز باشی. و کش چه ویژگی بعدی داره؟ کش هر چقدر که بکشی، هر چقدر هم که بره جلو، باز بشه باز بشه باز بشه، یه آن دوباره برمیگرده به سر جای اولش. حس میکنم شبیه چیزیه که تو ایران هست، آدما تلاش میکنن تلاش میکنن تلاش میکنن یه چیزی رو مثلا بگیرن، بعد انقدر یهو تورم، انقدر شرایط بد میشه، یهو دوباره برمیگرده سر جای اول و طرف اصلا از زندگیش ناامید میشه. اینجاست خیلی قشنگ بود. شاید من دارم زیادی تفکراتمو چیز میکنم، ولی من این مدلی فکر میکنم. بچهای کانال میتونن
کمترین حقوق تقبی حتی نداری تو این بازی حکم کش پولی اینو میفهمی خودتو بتکونی کمترین حقوق تقبی حتی نداری تو خونت نت خوبی بازی که چوب دست سوخته چرا خودتو بری توش بچپونی تنگ دل من واسه اون رفیقا که بودن کنارم ما همیشه بودن وام ولی الان اکثریتشون رفتن یه جورایی رفیقای نیمه ران چا شدن اسیر این بازی کسی که گذاشتم خیلی وقتی زیر پام یه مش من فیگر عاشق سیگار یعنی میگه به خاطر اینکه من اومدم توی این راه دوستان منو کشیدن زیر چا شدن اسیر این بازی کسی که گذاشتم خیلی وقتی زیر پام یه مش من فیگر عاشق سیگار کشیدن زیر نسیم باد جهنم واسه او میگه که اونایی که دوستای من بودن منو تنها گذاشتن و رفتن و به خاطر اینکه من این بازی کسی بود یه مدت طولانی که گذاشتم زیر پام دیگه من اصلا یعنی اعتقاداتمو تغییر دادم بعد میگه حالا هم طرفدار من اونایی هستن که یه سیگار ملایم میکشن تو نسیم باد یعنی هیچ کاری نمیکنن فقط طرفدارن و خیلی وقت زیر پام یه مش من فیگر عاشق سیگار کشیدن زیر نسیم باد جهنم واسه فقرا ساخته یه رهبر شکم سیره بعضی حرفا رو باید زد حتی اگه بگن دیره وقتی جنگ شه شاه عقبه اون به سر با سپر میده سوختن جاهل تو دوزخ چه سودی داره واسه ستم دیده آه نمیفهمم چرا رهبرا نمی جنگن با ما شهید شد چه بهش به نامش ولی فقط شد کوچه به نامش شهید شد که بهشت به نامش بشه ولی یه کوچه به نامش شد به به چرا رهبرا نمی جنگن با ما شهید شد چه بهشت به نامش ولی فقط شد کوچه به نامش اون کیه که سند داره خدا دنیای دیگه ای هست توی کارش اون کیه که سند داره میتونه بگه ماورامون وصل به دانش نمیره دیگه به هیچ وجه ما جوونا حرف تو کتمون زنگ بزن او میگه کیه که یه سندی مون مدرکی داره از اینکه ماورا وصل به بهشت به علم و دانش از اینکه اصلا اون دنیای وجود داره تو بچسب به چیزی که داری بچسب به اونی که میبینی ببین این همه تئوری مطرح میشه این همه بهش جهنم فلان تناسخ خیلی ها چیزای علمی هن و حالا خدا میدونه کدومش واقعیت داشته باشه آدم هم نمیدونه خدا اصلا دارم تو مفهوم خدا دچار چیز میشم تزلزل میشم ولی کلن منظورش اینه که اینا هیچ کسی چی ندیده ازشون هیچ سند و مدرکی ازشون وجود نداره همشون مثل حرف هم. پس اینا رو ملش کن بچسب زندگی خود بگه ما برامون وصل به دانش نمیره دیگه به هیچ وجه ما جوونا حرف تو کتمون زنگ بزنید به شهیده بگم چی شده خب مملکتمون جوونا ندارن ناله کنن و میره همه حیثیتشون ترنس و جرعت ندارن بگن چیه جنسیتشون این دوتا مفهوم داشت یا ترنس بود طرف که داره تو این ویدیو نشون میده یا همون بازیچه نشای بازیگر بود دوتا مفهوم داشت از نظر من این تیکه همونی که اولش گفتم قشنگ بود میدونید بچه ها برمیگردم به حرفی که ته ویدیوی قبلی زدم که این داره قشرهای مختلف جامعه رو با تفکرات مختلف مخاطب قرار میده تو کل آلبوم و انگار که اینجوری داره به هم دیگه وصلشون میکنه هر قشری توی این یه جوری بهش اشاره شده به نظر همه حیثیتشون ترنس و جرعت ندارن بگن چیه جنسیتشون بازی چه نشو چون این بازی تونی بازی چه نشو بازی چه بخشی سرباز تویی بازی چه نشو قانون و قانون تونی بازی چه نشو بازی چه نشو بازی چه نشو بازی چه نشو از طرف حجاب آزاد میشیم میگن کی کرده خانوم ایکس حالا این همه مردم رفتن زندان بازی چه دست اینا نشید میگه کی کرده خانم فلانی حالا این همه مردم به خاطرش بدبخت شدن و رفتن زندان اینا آتش به اسم اون تمام میشه باو حالا این همه مردم رفتن زندان بازی چه دست اینا نشید هر دو ورشون یه گوهن همین ور همون ور زندگی تو کن پوریا پوتک داره بازی میکنه بچه ها این یه خنده های حالت هیستریکه که داره میگه که یعنی یه بازی داره میکنه ولی انگاری از درونش داره هرس میخوره خیلی خوب بود مثل اینکه تو تلاش میکنی بخندی در صورتی که داغونی از تو نگاه کن یا همون حالت ترنسه که پر از مریضی واو چرا چشش رو اینجوری کرد شبیه آدم آهنی هستن چقدر آخرش واو چقدر آخرش یه حالت خاصی داشت قرمزم تموم شد بچه چقدر از رنگ قرمز استفاده میکنه
اصلا تهش یه جوری شد، من مرمورم شد، تهش هزار تا مفهوم میتونست داشته باشه، چه از نظر اینکه طرف بازیگر بود، چه از نظر اینکه طرف ترنس بود، حالا شاید چه از نظر اینکه طرف داشت خنده های هیستریک میکرد، داشت یه بازی رو میکرد و تلاش میکرد خودش رو جذاب نشون بده، در صورتی که از درون این درد داشت و یه حالت آدم آهنی هم داشت که همون بازیچه بودن دیگه، انگاری که تو از طرف یکی دیگه کنترل میشی و فقط داری اون نقش رو تو بازی میکنی برای اینکه به اون هدفی که اونا تازه تعیین کردن برسی. واو، خیلی قشنگ بود. امیدوارم که شما هم کانال من از تماشا کردن ویدیو لذت برده بوده باشید. من اصلا دوست ندارم که زیاد صحبت بکنم و دوست دارم بی‌صبرانه برم طرف بعدی رو ریاکت کنم. خیلی دوستتون دارم. اگر کانال منو دوست داشتید کانال منو سابسکرایب کنید، برام کامنت انگلیسی بزنید که سابسکرایبتون بمونه برای حمایت از من. بچه‌ها کمترین کاری که می‌دونید که کانال من نه پیپال داره نه حالتی داره که شما بتونید به حمایت از من کمک کرده باشین. تنها چیزی که می‌تونه توی ادامه دادن روند کانال به من کمک بکنه سابسکرایب کردن، لایک کردن ویدیو و کامنتاتونه. از شما هیچ هزینه ای نمیگیره، برای شما کار چند ثانیه هستش ولی میتونه به امید دادن به من خیلی کمک بکنه، به خاطر اینکه گاهی وقتا ببخشید که دارم میگم ولی گاهی وقتا مثلا برای من تامنیل های یه سری چیزای دیگه میاد و مثلا نگاه میکنم میگم خب تعداد ویو های چرا مال من مثلا اینقدر کمتره ولی بچه های دیگه اینقدر خوب ویو میگیرن. من متوجه این موضوع نمیشم، شاید به خاطر موقعیت مکانیه، شاید به خاطر تایمیه که ویدیو رو میذارم یا هر چیز دیگه، ولی ممنونتون میشم اگر دارید این ویدیو رو میبینید از من حمایت بکنید. یک دنیا تشکر، خیلی دوستتون دارم و امیدوارم همه لحظاتون پر از شادی باشه. بچه‌ها تا هدف پوتک از این ویدیوها از این موزیک ها اینه که فکرتون رو باز بکنید، فکرتون رو باز بکنید تو هدفی که به خاطرش آفریده شدین، به خاطرش اومدین، به خاطر اینکه چه راهی رو باید انتخاب بکنید، به خاطر اینکه درگیر یه سری افکار پوچ دیگران نشین و ذهنتون رو همیشه درست هدایت بکنید. خیلی دوستتون دارم و امیدوارم که کنار من از ویدیوها لذت ببرید. تا ویدیوی بعدی که ترک 4 هستش، خدا نگهدارتون باشه. Thank you.